فصل 23. پولس با دقت به اعضای شورا نگاه کرد و گفت: ای برادران، من تا به امروز در حضور خدا با وجدانی پاک زندگی کردم. در این هنگام حنانیا کاهن اعظم به کسانی که در کنار پولس ایستاده بودند دستور داد که به دهانش مشت بزنند. پولس به او گفت: ای دیوار سفید شده، خدا تو را خواهد زد. تو آنجا نشسته ای که مطابق قانون در مورد من قضاوت نمایی و حالا برخلاف آن دستور می دهی که مرا بزنن؟ حاضران گفتند: به کاهن اعظم خدا اهانت می کنی؟ پولس گفت: ای برادران، من نمی دانستم که او کاهن اعظم است. می دانم که تورات می فرماید به پیشوای قوم خود ناسزا نگو. وقتی پولس فهمید که بعضی از آنان صدوقی و بعضی فریسی هستند، با صدای بلند گفت: ای برادران، من فریسی و فریسی زاده‌ام و مرا به خاطر ایمان و امید به رستاخیز مردگان در اینجا محاکمه می‌کنند. با این سخن میان فریسیان و صدوقیان اختلاف افتاد و مردم به دو دسته تقسیم شدند. صدوقیان منکر روز قیامت و وجود فرشته یا روح هستند، ولی فریسیان به وجود اینها اعتقاد دارند. سر صدای زیادی در مجلس بلند شد و چند نفر از ملایان فرقه فریسی برخاسته گفتند: ما در این مرد هیچ تقصیری نمی‌بینیم. از کجا معلوم است که روح یا فرشته‌ای با او سخن نگفته باشد؟ اختلاف زیادتر شد و سرهنگ از ترس اینکه مبادا پولس را تکه تکه کنند، فرمان داد سربازان به مجلس وارد شوند و پولس را از میان جمعیت خارج ساخته به سربازخانه ببرند. در شب همان روز خداوند به پولس ظاهر شد و فرمود: دل قوی دار، چون همانطور که در اورشلیم درباره من شهادت دادی، در روم نیز باید چنان کنی. وقتی روز شد، بعضی از یهودیان دور هم جمع شدند و سوگند یاد کردند که تا پولس را نکشند به هیچ خوردنی یا نوشیدنی لب نزنند. در این توطئه بیش از 40 نفر شرکت داشتند. آنان پیش سران کاهنان و مشایخ رفتند و گفتند: ما سوگند خورده‌ایم تا پولس را نکشیم لب به قضا نزنیم. بنابراین شما و اعضای شورا به بهانه اینکه می‌خواهید در سوابق پولس تحقیقات بیشتری نمایید، از سرهنگ تقاضا کنید او را فردا پیش شما بیاورد. ما ترتیبی داده‌ایم که او را قبل از اینکه به اینجا برسد بکشیم. اما خواهرزاده پولس از این توطئه باخبر شد و به سربازخانه رفت و پولس را مطلع ساخت. پولس یکی از افسران را صدا زده گفت: این جوان را پیش سرهنگ ببر، می‌خواهد موضوعی را به عرض او برساند. سروان او را پیش سرهنگ برد و به او گفت: پولس زندانی به دنبال من فرستاد و تقاضا کرد که این جوان را پیش شما بیاورم. او می‌خواهد موضوعی را به عرض برساند. سرهنگ دست او را گرفته به کناری کشید و محرمانه از او پرسید: چه می‌خواهی بگویی؟ او گفت: یهودیان نقشه کشیدند که از شما تقاضا نمایند پولس را فردا به شورا ببرید. بهانه آنان این است که می‌خواهند در مورد او اطلاعات دقیق‌تری به دست آورند. به حرف‌های آنان توجه نکنید، زیرا بیش از 40 نفر از ایشان در کمین او نشستند و قسم خوردند که تا او را نکشند چیزی نخورند و نیاشامند. آنان اکنون حاضر و آماده هستند و فقط در انتظار موافقت شما می‌باشند. به این ترتیب سرهنگ آن جوان را مرخص کرد و به او اخطار نمود که نباید از اطلاعاتی که در اختیار او گذاشته است احدی باخبر شود. سپس سرهنگ 2 نفر سروان را صدا زد و با آنها گفت: 200 سرباز پیاده و 70 سوار نظام و 200 نیزه‌دار آماده کنید تا امشب ساعت 9 به قیصریه بروند و چند اسب برای پولس حاضر کنید تا به این وسیله او را سالم به فیلکس فرماندار تحویل دهید. او نامه‌ای هم به این مضمون نوشت: کلودیوس لیسیاس به حضرت فرماندار فیلکس سلام می‌رساند. این مرد را یهودیان گرفتند و قصد داشتند او را بکشند، اما وقتی فهمیدیم که او یک نفر رومی است،
من با سربازان خود به آنجا رفته او را از چنگ ایشان بیرون آوردم. و از آنجا که مایل بودم علت اتهام او را بفهمم، او را به شورای ایشان بردم. اما متوجه شدم که موضوع مربوط به اختلاف عقیده آنها در خصوص شریعت خودشان است و او کاری که مستوجب اعدام یا حبس باشد نکرده است. پس وقتی فهمیدم که آنها در صدد سوء قصد نسبت به جان او هستند، بیدرنگ او را پیش شما فرستادم و به مدعیان او نیز دستور دادم که دعوای خود را در پیشگاه شما به عرض برسانند. سربازان طبق دستوراتی که گرفته بودند، پولس را تحویل گرفته و شبانه او را به آنتیپاترس رسانیدند. فردای آن روز همه به جز سوارانی که پولس را تا به مقصد همراهی می کردن به سربازخانه برگشتند. سواران به محض رسیدن به قیصریه نامه مذکور را به فرماندار تقدیم نموده و پولس را به او تحویل دادند. فرماندار وقتی نامه را خوان از پولس پرسید که اهل کدام استان است و چون فهمید که اهل قیلیقیه است به او گفت وقتی مدعیان تو برسند به دفاع تو گوش خواهم داد. و فرمان داد او را در کاخ هیرودیس تحت نظر نگاه دارند.